سلام دوستان، به کانال تیریدی براش خوش اومدین. من محمدم و در ویدیو امروز همراه شما هستم با قسمت اول از پلیلیست کسب درآمد با پرینتر سه‌بعدی که آدرس این پلیلیست رو در بالای صفحه برای شما قرار میدم. در این پلیلیست من سعی دارم ایده هایی رو که بشه مستقیما توی بازار فروخت یا در بقیه کسب و کارها استفاده کرد معرفی کنم و خودم اونها رو بسازم و در مورد نقاط قوت و نقاط ضعف این کار و فرصت هایی که پیش روی این حرفه وجود داره صحبت کنم. پس اگر به موضوع کسب درآمد با پرینتر سه‌بعدی علاقه داری، پیشنهاد میکنم کانال رو دنبال کنی تا بقیه ویدیوها رو از دست ندی. پس بریم که شروع کنیم. پلیلیست کسب درآمد با پرینتر سه‌بعدی قسمت اول. یکی از محصولاتی که میتونید با پرینتر سه‌بعدی تولید کنید این گلدون‌های کاستوم شده با طرح‌های متفاوت از گلدون‌های سفالی، سرامیکی و پلاستیکی هستش. نقطه قوت این کار اینه که شما دستتون بازه تا بر اساس سلیقه، خلاقیت و ابتکار خودتون و اینکه در زمان حال حاضر چه طرح‌ها یا الگوها و یا حتی کاراکترهایی ترند شدن اقدام کنید. حتی میتونید برای فضاسازی در مکانهای خاص مثل کافه، گیم نت، آرایشگاه یا هر کسب و کاری که بخواد با ایجاد دکور فضاسازی خاصتری نسبت به رقبای خودش داشته باشه، با انتخاب و پیشنهاد طرح مناسب گلدون به هدف اون کسب و کار کمک کنید و در واقع برای خودتون کسب درآمد کنید. در انتهای این ویدیو روش محاسبه هزینه ساخت این گلدون ها رو بررسی میکنیم و قیمت های فروش در بازار رو بهتون نشون میدم تا خودتون حساب کتاب کنید و بفهمید سودتون با انجام این کار چقدره. پس حتما تا انتهای این ویدیو همراه من باشید. من چند تا طرح مختلف انتخاب کردم که باید بعضی از اونها رو رنگ بزنم و بعد از رنگ کردن حتما باید از وارنیش روغنی استفاده کنیم تا از رنگ در برابر آب و ضربه حفاظت کنیم. در جریان باشید از اونجایی که وارنیش های روغنی جزء دسته محصولات با حلال تینر هستن، برای استفاده کردن حتما باید صبر کنید تا رنگتون خشک بشه وگرنه ممکنه رنگی که زدین رو خراب کنه. برای اینکه بهتون نشون بدم جذابیت این گلدون های کاستوم چقدر زیاده و اینکه به چشم خودتون ببینید و متوجه بشید که یک گلدون خاص با یک گل خاص چقدر میتونه زیبایی به وجود بیاره و فضا رو عوض کنه، تصمیم گرفتم با 2 نفر از دوستان بریم و چند تا گل برای این گلدون ها بخریم. سلام دوستان. سلام، امروز اومدیم گل خونه و چند تا گلدون داشتیم که با پرینتر سه‌بعدی ساخته بودیمشون. اومدیم از توی دریای از این گلای قشنگ چند مدلش انتخاب کنیم. شما برید بفرمایید. بفرمایید. این چند تاست؟ خب واسه کدوم اینا مثلا میتونیم واسه فنجون مثلا. آره این خوبه، اینم خوبه، ولی خب ببینیم حالا انتخابمون چی میشه تا آخر. اونا میخوایی برش داد؟ این که حالا فعلا
انتخابمون برای فنجون اینه. آره این کاندید اصلیمونه واسه فنجون تا ببینیم چی میشه. اینا خوبه ولی خب مثلا خیلی خاکشون زیاده مثلا واسه بقیه گلدونا. واسه کدوم؟ این این خوبه. آره این پول خریم این هم ولی خب یه مقداری کوچیکه. اینا هم هستن. بزن یادم باشه جلاش مثل اینه که سومه هست. آره اینو همیشه در نظر داشتم مثلا برای گروت. آره اینم خوبه. اینم بله انتخاب کن. اصلا تنبل انتخاب کنم. به تنبلم میخوره. خب یک شو بیار از نزدیک ببینیم. به نظر قشنگ میاد برای تنبل. این خدای گل عالی. بری کاکتوس میبینم. اینو برای گربه خوبه. واسه دم گربه مناسب قشنگ در میاد ولی باید یه تیکش رو جدا کنم. آره باید بریم نه اینا به نظر خوب میاد ولی نخت ماداگاسکار. آره اینم خدای عالی. اینم خوبه. اینم قشنگ. آره اینجا یه مقداری بزرگتر و بالغترش هم هست. بونسای مد نظرت و گرونه. این آره درود. من که گلدونا کلن یادم رفته بود برگشتیم که دوباره بگیرمش. این واسه آدمکه. من میخوام این گلدون ها رو در فضای داخلی خونه قرار بدم و به همین علت از متریال PLA استفاده کردم. اگر بخوایم این گلدون ها رو در بیرون خونه و در هوای آزاد و زیر تابش مستقیم آفتاب قرار بدیم بهتر از متریال مقاوم تری مثل PETG استفاده کنیم. خب برسیم به بحث جذاب نحوه حساب کردن هزینه ساخت گلدون ها. خیلی ها میپرسن که این گلدون های کیوت دقیقاً چقدر برامون آب میخوره و چطور باید روشون قیمت بذاریم. من نمیخوام اینجا یک قیمت ثابت بهتون بگم چون قیمت فیلامنت و متریال مدام عوض میشه. به جاش میخوام یادتون بدم که چطوری خودتون این هزینه ها رو حساب کنید. قدم اول خیلی ساده است. قیمت یک رول 1 کیلویی فیلامنت رو تقسیم بر 1000 کنید تا قیمت 1 گرم از متریال رو به دست بیارید. بعد اون رو در وزن کل قطعه پرینت شده با ساپورت هاش ضرب کنید تا هزینه متریال سازه رو به دست بیارید. قدم دوم حساب کردن برق مصرفی و هزینه استهلاک قطعات خود دستگاه هستش که شما باید یک مبلغ پایه برای اون در نظر بگیرید و اون مبلغ رو در ساعت کار پرینتر ضرب کنید. این مبلغ هم مقدار ثابتی نداره و بر اساس نوع دستگاه و قیمت قطعات مصرفی پرینتر متفاوته. در زمان ضبط این ویدیو میتونه ساعتی بین 15 تا 35 هزار تومان و در موارد خاص حتی بالاتر از این قیمت ها متفاوت باشه. قدم سوم هم حساب کردن هزینه رنگ‌آمیزی گلدون هاست که بر اساس مواد مصرفی و زمان صرف شده و هنر و تخصص شما میتونه تعیین بشه. در واقع وقتی شما یک قطعه پرینت شده رو رنگ‌آمیزی میکنید اون رو از یک محصول پلاستیکی به یک اثر هنری تبدیل کردید که این ارزش مادی کار شما رو میتونه چند برابر حالت عادی بکنه. در آخر هم قیمت فروش بعضی از این گلدون ها در بازار ایران و خارج کشور به تاریخ مرداد 405 رو براتون آوردم تا خودتون وضع بازار رو ببینید.